سلام به روی ماهتون بچه، امیدوارم که حالتون عالی باشه. من الان اینجا دی وقت آخر وقت خوابم نمیبرد از اینکه من امروز یادمه ازتون اون تمرینی که بهتون داده بودم برنامه فرستادین و اصلا اونا رو که خوندم به خودم گفتم این شب میخوابم تا اینکه بتونم بیام یعنی باهاتون صحبت کنم، بعدش با خیال راحت برم بگم بخوابم. اول اینکه تشکر کنم بابت تمرینایی که انجام دادین، مرسی و واقعا با عشق از ته قلبم از همتون تشکر میکنم بچه‌ها. اما صداهای توی سر میتونم بگم 100% همش نگرانی و نفرت، خیلی جاها نفرت و یه سریان که کلا توی خانواده مشکلات خانوادگی با همسر داشتن و یه سوال منو کلا اینجوری تکونم داد و خواستم که میگم مثلا بیخواب شدم، مثلا نمیتونم بخوابم و اومدم که باهاتون راجعش حرف بزنم. احساس کردم که یه جوری وظیفمه، حالا که بهتون گفتم بنویسین برام بفرستین احساساتتون رو توی 3 روز همش خودتون رو آنالیز کنین، از صبح که بیدار شدین ببینین که به چه چیزایی فکر می‌کنین، چه چیزایی وارد سرتون میشه. اولا که مرسی بابت اینکه حالا اونایی که انجام دادن تمرین فرستادن بچه‌ها، امیدوارم همتون انجام بدین. من منتظرم که یه عالمه در واقع ازتون دریافت کنم تمام این آنالیزاتون رو تا بتونیم بیشتر با هم حرف بزنیم و بیشتر بتونیم به هم کمک کنیم. حالا سوال چی بود؟ اینکه من با همسرم مشکل دارم، همسرم بهم خیانت کرده و بچه دارم. بگو چیکار کنم؟ بمونم یا برم؟ اولا که از صمیم قلب برای اون عزیزایی که تو این شرایطن، نمیخوام بگم من تافته جدا بافته، نه، کاملا احساساتی که دارین تجربه میکنین و درک میکنم. اصلا وقتی که داشتم تمام اون برگه رو میخوندم یه جوری بود که انگار خود قدیممو داشتم میدیدم. خیلی شبیه خود من بود و میتونم بگم 99% همشون شبیه هم بودن. یعنی آدما متفاوت بودن اما دلنگرانی ها، دلواپسی‌ها و تمام اون خشم و نفرت و بغض همش یکی بود. بخوام اگه همه رو توی یه قالب توصیف کنم، به جواب این که بمونم یا برم، هیچ کس نمیتونه بهتون یه جواب قطعی بهتون بده. یعنی یکی بشینه، هر روان درمانی، هر روانکاوی، هر کسی بشینید جلوش از داستان زندگیتون بگین، اصلا بدترین چیزا رو بگین، خب همین چیزی که به سرتون اومده رو بگین و آخرش بیا تجویز کنه و بگه که تو با طلاق بگی، بذار برو، مثلا بیاد این حرفو بهتون بزنه. قطعا بی سواده، قطعا اگه جایی رفتین به شما این حرفو زده قطعا بی سواده. اول از این، بعد این که ما فقط تو یه سری از شرایط خیلی خیلی خاص میایم در واقع میگیم که آقا بیا طلاق بگی. تو چه شرایطی؟ توی شرایطی که حالا پارتنر خانم یا آقا فرق نمیکنه مواد مصرف میکنه و طرف مقابل رو مجبور میکنه به مصرف مواد، مجبور میکنه که تو هم دراگ مصرف کنی، تو باید دراگ مصرف کنی. در این شرایط میگیم از اون شرایط 100% بیا بیرون، چون اصلا به هر کسی هم که بگی، چون جون آدم در خطره، جون اون انسان در خطره، سلامت روانی، بدنی، روحی، کلا این آدم در خطره. در این صورت یا اینکه اون کاپ روان درمان و میگه که پارتنرم قصد داره منو بکشه، در این صورت هم 100% میگیم جدا شو، طلاق بگیر و اصلا یک دقیقه هم تو خونه نمون وقتی که جون طرف در خطر باشه. پس ما فقط در صورتی اجازه داریم به طرف این طلاق بگیر یا از اون خونه بیا بیرون که بدونین یه خطر خیلی خیلی جدی داره تهدیدش میکنه. اگه شما دوستی دارین، نمیدونم فامیلی دارین، کسی دارین که تو همچین شرایطیه، 100% بهش بگید که باید جون خودشو برداره و فرار کنه. همین. در غیر این صورت همچین حرفی نمیزنیم. یعنی اینجوری نیستش که شما به خیانت بشه بیای بیچاره یه روانکاو مشاور و بهتون میگه آره خیانت شده، جمع کن، برو خونه مادر، جمع کن، خود مستقل شو. نه بچه‌ها، اصلا اینطوری نیستش. بعد انتخاب با خودتونه، یعنی خودت در نهایت میای انتخاب میکنی که بمونی یا بری. و حالا ما در چه شرایطی بیام خود شرایط رو با هم بسنجیم. چه میخوام اول اینجوری شروع کنم، چه رابطه‌ای یعنی شرایط نجات پیدا کردن داره، یعنی در واقع میتونیم بهش کمک کنیم تا نجات پیدا کنه، تا در واقع رابطه‌شون درست بشه. گلاسر یه روانشناس آمریکایی هستش که خیلی یه روانشناس فوق‌العاده برجسته هستن ایشون، در واقعیت درمانی که اکثر روانشناسا میشناسنشون و در تئوری انتخاب. یعنی اسم گلاسر میاد همه میدونن یه انسان فوق‌العاده تاثیرگذار در عرصه روانشناسی هستن ایشون. و اینکه گلاسر یه در واقع یعنی تئوری برای این داستان داره که میگه اگه چشماتو بستی و به پارتنر فکر کردی، همسر، پارتنر، شریک عاطفی، هرچی، چشماتو بستی و به پارتنرت فکر کردی و در اون لحظه یک لبخندی روی لبت اومد، یعنی تو یک سری خاطراتی از اون انسان توی ذهنت داری که برات لذت بخشن. وقتی بهشون فکر میکنی یه لحظات خوشی رو با این انسان داشتی، یک لحظات نابی رو با این آدم گذروندی، عمیقی رو با این انسان گذروندی که این در دقیقه ها، ثانیه ها، این ساعت ها درون شما نهفته شده، یعنی درون شما ذخیره شده، تو ناخودآگاه شما هست. وقتی شما چشمتو میبندی و اسمش میاد، اسم این آدمو چند بار صدا میکنی، هرچی که هست اسم پارتنرتون، همسرتون، وقتی اسمشو چند بار صدا میکنی یه لبخندی، یه خاطره خوشی توی ذهنتون بیدار میشه و شما یه لبخندی روی لبتون میاد. وقتی که یه همچین اتفاقی براتون میفته، انبار دنیا مطلوب شما شده،
دنیای مطلوب شما. و اگه به پارتنرتون، همسرتون بگیم که این کار رو انجام بدین، تکنیک رو انجام بده، چشاشو ببنده و اسم شما رو چندین بار تکرار کنه و یک لبخندی روی لبش بیاد، در واقع برای اون آدم هم یه سری خاطرات زیبایی خیلی عمیقی هست که تداعی میشه و باعث این لبخند میشه. و این نشون دهنده اینه که جفتتون توی دنیای مطلوب هم هستین و این رابطه شانس نجات پیدا کردن داره، شانس کمک کردن بهش داره. اما بچه‌ها اگه یه همچین تکنیک رو انجام دادیم و هرچی اسم اون آدم رو صدا کردی و هیچ چیزی توی خاطرات عمیق تو، حالا نمیخوام خیلی سطحی، دو سه دفعه مثلا صدا کنید و بعد ببینید که هیچ مثلا چیزی تو ذهنتون نیست، نه، اینو میخوام خیلی عمیق تو خلوت خودتون انجام بدین این تکنیکو. و اگه واقعا بعد چندین سال زندگی که توش مثلا 2 تا بچه، 3 تا بچه، یه دونه بچه، یه بچه چند ساله دارین، از دوره‌ای که با هم آشنا شدیم، همو اومدین که بشناسین، تا روزی که زیر یه سقف رفتین زندگی کردین، شما هرچی اسم این آدم رو صدا کردید و هیچ چیزی، هیچ خاطری خوشی توی ذهنتون نیومد، یعنی تو ناخودآگاهتون نبود، خودمون رو گول نمیزنیم بچه‌ها. من اینجا نیستم که به شما دروغ بگم. واقعیت اینه که نجات دادن همچین زندگی، همچین رابطه ای فوق العاده سخته و خیلی جاها کلاس میگه مثلا امکانش خیلی میاد پایین که بشه بهشون کمک کرد، ولی خب هیچ وقت نمیام بگیم 100%، چون خلاص انسان ها عوض میشن، آدم ها عوض میشن، طریق رفتارشون با هم دیگه عوض میشه. یهو میبینی یه آدمی که خیلی هم پرخاشگر بوده، خیلی هم مثلا دست به زن داشته، بددهن بوده، فحش میداده، تحقیرگر بوده یا پارانوید بوده، چک میکرده، یهو میبینیم عوض میشه. یعنی نه که یهو یه شبه، نه، تصمیم میگیره که درست بشه و برای این که درست بشه زمان میذاره، مشاور میره، روانکاوی میکنه، میدونی چی میگم، شما خودتون متوجه میشید که قصد داره که رابطه رو نجات بده. در غیر این صورت، اینکه هیچ کدوم از دقیقاً هیچ یک از پارتنرها و شریک زندگی هیچ کدوم حاضر نیستن حتی یک قدم برای رابطهشون بردارن، در واقع چیزی نمیشه گفت. زندگی که شما خودت رو اینجوری هستی که من میمونم به خاطر بچه‌ها میخوام اینو امشب ببندم و بره، خب خودمون رو گول نزنیم و فکر نکنید که توی زندگی که میمونین توش 1 2 تا 3 تا هر چند تا بچه دارین و شما با همسرتون مشکل دارین، مشکلات عدیده، هیچ وقت در واقع مورد تایید، تحسین، حتی دیده نمیشین هیچ وقت توی اون زندگی. رابطه‌ای که شب که میشه تختتون از هم جداست، اتاقتون از هم جداست و آقا شبانه روز سرش توی گوشیشه، خانمم همینجور، یا مثلا با بچه‌ها با خونه خودش رو سرگرم میکنه. هیچ وقت اولویت آقا نیست، تمام یا اولویت خانم. بچه ما ناهنجاری‌ها رو توی هر 2 تا سایدمون داریم، یعنی چه خانم چه آقا فرقی نمیکنه. اینجوری نیستش که فقط مخصوص آقا نیست مخصوص خانم است، نه. اگه دارم صحبت میکنم هم راجع به خانم صحبت میکنم، هم راجع به آقا، میگم پارتنر، میگم شریک عاطفی، میگم شریک زندگی، میگم کاپو. خلاصه منظور من اینه که هم خانم‌ها در بر میگیره هم آقایون. پس اینجا اصلا ما داریم از نظر در واقع جنسیتی حتی جدا نمی‌کنیم، جفتشو با هم دارم میگم. آره اصلا اولویت هم نیستین و آقاش لحظات خودش رو کنار دوست داشت میگذرونه، حتی ممکنه که بیرون از یعنی حیطه زندگی خودی، زندگی زناشوییش، در واقع یه رابطه دیگه رو داره هندل میکنه. همین اتفاق توی خانم‌ها هم داره میفته و نمیتونم یعنی جدا کنم اصلا. این زندگی رو برای چی دوست دارین نگه دارین؟ نمیدونم که هدفتون از این که زندگی رو نگه می‌دارین و خودتون با رابطه‌های دیگه سرگرم هستین، چه دلیل داره که شما این زندگی ادامه بدید؟ و یا حتی خیلی مواقع مثلا همین خانم که من بچه دارم، به من بگو که مثلا من برم یا بمونم. اولا که من شرایط زندگی شما رو نمیدونم، یعنی 100% نمیدونم، شما فقط راجع به خیانت همسرتون گفتین و این اصلا من باید بدونم شرایطی که پیش اومده که باعث خیانت شده، زندگی شما بستر آبستن این شده که توش خیانت یا هر چیز دیگه بتونه وارد بشه، خودش جای تحمل داره. و ما همیشه میگیم که 2 طرف مقصرن و هیچ وقت نیست که فقط یک سمت در واقع مشکل داشته باشه، قطعا 2 طرف با هم مقصره. پدید اومدن هر اتفاقی هستن که تو زندگیشون رخ میده. و اما این که گفتین راجع به بچه، ببینید بچه‌ها از فاصله عاطفی شما بیشتر رنج میبرن تا فاصله فیزیکی شما. حالا من این قضیه رو میام بازش میکنم تا قشنگ متوجه بشین که فاصله عاطفی، فاصله فیزیکی یعنی چی. یعنی که فوق العاده سردین، زن و شوهر فوق العاده سردین توی خونه با هم دیگه. خب ما توی زندگی در واقع فاصله عاطفی یعنی اینکه بچه‌ها هیچ عشقی از شما نمیبینن که نسبت به هم دیگه داشته باشین، هیچ عشقی وجود نداره، هیچ توجهی، هیچ احترامی به هم وجود نداره، چه بسا بددهنی، کتککاری، بی‌توجهی، فاصله خیلی زیادی که بچه‌ها میبینن که شبیه شما از هم دارین، یا مثلا همسرتون ترجیح میده که با دوستاش بیشتر وقت بگذرونش یا شاید حتی با خانواده‌اش، اما نه با شما. و اگه یه اتفاق براتون بیفته تماس بگیرین، میگه اوکی مشکلی حل کن، حالا من جایی هستم نمیرسم. میدونی چی میگم؟ اولویتش نیستی، خیلی واضح اولویت اون زندگی تو جایی تو زندگی نداری، حالا چه آقا چه خانم فرقی نمیکنه. و بچه‌ها دارن اصلا فکر چرا ازدواج میکنیم، اصلا معنی زندگی کردن، معنی ازدواج کردن، اصلا باید بدونید که چرا ازدواج میکنیم. برای اینکه عشق رو
درون خودت پیدا کنی، به خودت بیشتر عشق بدی، بیشتر به اون کسی که عزیز توی، همراه توی، به اون عشق بدی و به معنای یگانگی از عشق برسیم. خب اصلا فلسفه زن و شوهر آشنا شدن و ازدواج کردن و اینکه قصد میکنن که با هم ثمره‌ای در این حالا جشن عشقی که با هم بپا کردن داشته باشن، اول تا آخر به عشق و محبت و عاطفه و همدلی و کنار هم بودن و ساپورت هم کردن و پشت هم بودن و لحظات خوش کنار هم داشتن و رشد کردن و به همه اینا ختم میشه. اگه زندگی شما هیچ کدوم اینا رو نداره، هیچ کدوم نداره و فقط سردی، فاصله، بی تفاوتی توی زندگیتون وجود داره، در واقع اصلا زندگی نیست، اون مردگیه. یعنی شما زندگی داری نمی‌کنید و بعد همین زندگی مریض، همین عواطف مریض، همین عواطف فوق خطرناک که داره به خودتون، جسمتون، روحتون، روانتون که آسیب میزنه، هیچی، همینو داره به بچه‌هاتون هم منتقل میکنه، روح و روان اونا هم داره آسیب میزنه که اونا هم بعدها با هزار و یک اختلال وارد جامعه میشن، وارد رابطه میشن و پشت هم شکست رو تجربه میکنن. چه مسائل، چه روابط کاری، چه روابط عاطفی با حالا پارتنراشون، کل زندگیشون با شکست مواجه میشه. چون شما چیزی یاد نگرفته. خودمون رو گول نزنیم به خاطر بچه‌ها رو بهونه نکنیم و تو یه رابطه مریض نمونیم. امشب رو من خیلی نمیخوام مباحث رو بس بدم، چون میخوام اگه همینطوری صحبت کنم همینجوری گسترده از یه بحثی به بحث دیگه میرسم. بچه‌ها با خودتون صادق باشین، با احساساتی که دارین تجربه میکنین صادق باشین. این عینک بیخیالی یا اینکه نه الان حالش بده، نمیدونم چند وقت مریضه، رابطه‌اش تو محیط کاریش مشکل داره، نمیدونم به خاطر اینکه رابطه‌اش با خانواده‌اش بده، با منم بده، اینا رو بردارین. صادقانه با خودتون خلوت کنین و ببینین کجای رابطتون ایستادین و بعد شروع کنین برای اینکه بخواین بسازینش. اگه تو جایی هستی که میدونی داری عشقی رو تجربه نمی‌کنی، لحظات سختی رو داری توی زندگی سپری می‌کنی، حتی استرس و دلواپسی اینو داری که داره به خیانت میشه، یا دنبال اینی که پیدا کنی که ببینی پدر سوخته داره با کی بهت خیانت میکنه، و اینکه شبانه روز گوشیشو چک می‌کنی، شبانه روز نگاه می‌کنی با کیا حرف میزنه، اگه جواب یکی تو خیابون بده یکی رو نگاه کنی میگه حتما خودشه و تو توی آتیشی، تو آتیشی. با خودمون صادق باشیم، پیدا کنیم ببینیم کجای زندگیمون ایستادیم و این خیلی راحته، خیلی راحته. در خانه روح تو الان یا شبه یا روزه. شب میشه جهل و نادانی و روز میشه آگاهی و معنا. ببین الان کجای زندگیتی، یه سری به خودت و احساساتت بزن، ببین از صبح که بلند میشی داری چه لحظاتی رو طی می‌کنی. این تکنیکی که من به شما دادم که گفتم 3 روز، هر روز از صبح تا غروب تا شب بیا خودتو آنالیز کن، همش ببین داری به چی فکر می‌کنی، ببین چه احساساتی داره میاد سراغت، ببین اصلا درگیر چه چیزایی، چه داستانایی هستی و بنویس و برای من بفرست. بچه‌ها این باعث میشه که ما بتونیم واقعا به هم کمک کنیم. من قصد دارم که بهتون کمک کنم، دوست دارم که بهتون کمک کنم. خودم تو همچین شرایطی بودم و خدا رو شکر می‌کنم که الان تو شرایط فوق‌العاده بهتری هستم، اما هیچی از بیرون عوض نمیشه، همه چی از درون خودتون عوض میشه و من تو این سفر درونی میخوام که من در این سفر درونی، سفر روحانی، میخوام کنارتون باشم و رشد تک تکتون رو ببینم و دوست دارم موفقیت و شادی تک تکتون رو ببینم. از اول اگه تو پیج من بودین، اگه همیشه همراه من بودین، میدونین که هر چیزی که انجام دادم، هر تکنیکی انجام دادم و برای خودم نتیجه داد و خودم تو زندگی رشد کردم، اومدم باهاتون در میون گذاشتم و قصد دارم دوباره این کارو بکنم و دوباره این اتفاقو شکلش بدم، ولی به کمک شما احتیاج دارم، به اینکه کنار من باشین و کارهایی که ازتون میخوام انجام بدین که اگه انجام ندین هیچ تغییری حاصل نمیشه. فقط این میشه که من میشینم اینجا فقط شروع میکنم صحبت کردن، شما حرف منو گوش میکنین، یه خورده فکر میکنین و وقتی پست من تموم شد میرید سراغ، شروع می‌کنید اسکرول کردن صفحه گوشیتون و سراغ بعدی و بعدی و بعدی. نه، من میخوام که با هم یه تحولی توی زندگیمون انجام بدیم. اگه از شرایط زندگیت خسته شدی، اگه تو شرایطی هستی که میگی این حق من نیست، اینجا جای من نیست و متوجه این هستی که یه اتفاقاتی داره میفته که از کنترل تو خارجه و اصلا زورت دیگه نمیرسه، یعنی دعوا کردی، بحث کردی، غر زدی، گریه کردی، ول کردی، رفتی برگشتی، قهر کردی، آشتی کردی، هیچ کدوم اینا جواب ندادن، حتی محبت کردی، بیشتر و بیشتر وایسادی سر پای قرمه سبزی پختی، گفتی شاید این دفعه نمک گیرش کنه. اگه از همه اینا خسته شدی، میخوام بهت بگم که پیج من اینجا این لحظه میتونه بهت کمک کنه. اگه تصمیم بگیری که بخوای زندگی تو عوض کنی، اون وقت میتونی با من شروع کنی. من اینجا برای شما، برای تک تک شما، برای همه شما اینجا جا هست. پس ازتون خواهش میکنم تمرین رو انجام بدین و برای من بفرستین. دوستتون دارم با عشق. نظرتون برای من، اصلا نظرتون فوق العاده برام مهمه. برام کامنت کنین، برام دایرکت کنین، بفرستین. با هم دیگه رشد میکنیم، کنار هم میسازیم، با هم احساسات خوب تجربه میکنیم، با هم دیگه این سفری که اومدیم و توی لحظه‌های خوش بچه‌ها طی کنیم و تموم شه، نه توی آتیشی که خودمون برای خودمون میسازیم. دوستتون دارم یه عالمه. امیدوارم که هر روز زندگیتون پر از اتفاقات قشنگ باشه. خداحافظ.